مرسی فرناز. هر سه وزیر پیشنهادی حسن روحانی از مجلس رأی اعتماد گرفتند. سه وزیری که نتونسته بودن اعتماد نمایندگان مجلس قبلی رو جلب کنن. شما این موضوع رو چطور تحلیل می‌کنید؟ اینجا نوبت شماست. رضا صالحی امیری برای وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی، فخرالدین احمدی دانش آشتیانی برای وزارت آموزش و پرورش و مسعود سلطانی‌فر برای وزارت ورزش و جوانان از مجلس شورای اسلامی رأی اعتماد گرفتند. سه وزیری که در گرفتن رأی اعتماد از مجلس قبلی ناموفق بودند. امروز در برنامه نوبت شما می‌پرسیم این رأی اعتماد چه معنایی میتونه داشته باشه. درباره ترمیم کابینه حسن روحانی تنها چند ماه مانده به انتخابات چه فکر می‌کنید؟ آیا کنار رفتن متصدیان پیشین این سه وزارتخانه نشانه اختلافات درون و بیرون دولت بود یا تلاشی برای امید دادن و جذب دوباره رأی دهندگان در انتخابات آینده ریاست جمهوری؟ چشمانداز آینده این سه وزارتخانه رو چطور می‌بینید و به نظر شما اولویت‌های سه وزیر جدید باز برمیگردیم در ادامه برنامه مریم. دو شرکت کننده دیگر رو وارد برنامه می‌کنیم. نادر رو داریم از مشهد و محمد از نیشابور. یک شرکت کننده هم از طریق اسکایپ به ما ملحق میشه، جواد از سوئد. خیلی خوش آمد میگم به هر سه شما. شروع کنیم با جواد از سوئد. آقای جواد، ما تصویر شما رو هم داریم، خیلی خوش اومدید. احیانا به وزارتخونه خاصی بین این سه تا علاقه‌مند بودید، داستان رو دنبال می‌کردید، نظرتون چی است راجع به رأی امروز؟ بله، من از حالا ساعتی که شروع شد دنبال می‌کردم جلسه امروز رو و حالا بگذاریم از شوخی هایی که انجام میشد، اما بخش اصلی صحبت های من برمیگرده به حالا اون وزارت ورزش و جوانان که خب حالا بگذاریم از این که آقای سلطانی‌فر همچین سابقه طولایی در وزارت، یعنی در کلا حوزه ورزش ندارند و آخرین فعالیتاشون هم تو زمینه ورزش، حالا یعنی فعالیت جدیشون در زمینه ورزش تو مدیریت کلان برمیگرده به 20 سال پیش، اون هم به عنوان قائم مقام آقای هاشمی طباع. ولی خب بحثی که امروز من کلا داشتم این بود که من قبلا فکر می‌کردم که عامه مردم انتظارشون از وزارت ورزش و جوانان فقط تیم‌های، یعنی موفقیت تیم‌های ملی فوتبال و والیبال و بسکتبال هستش. ولی امروز این تصور من به هم ریخت و تازه متوجه شدم که خواص هم، مخصوصا نماینده‌های مجلس، برخیشون هم فکر می‌کنن که واقعا وظیفه و اختیارات وزارت ورزش و جوانان این هستش که تیم‌های فوتبالمون موفق بشه، تیم‌های والیبالمون موفق بشه. اما چیزی که اصلا بهش اشاره نشد، برنامه‌های خوبی که آقای سلطانی‌فر باید اجرا کنه است و اصلا خیلی جزئی باید وارد این مسئله میشد. من خیلی دوست داشتم که صحبت کنه از کم کردن دخالت سیاسیون و کلا دولت بر فدراسیون‌ها. خیلی دوست داشتم که صحبت کنه از برنامه‌هایی که برای گسترش تجهیزات و امکانات ورزشی داره و خیلی دوست داشتم صحبت کنه در خصوص اینکه چه برنامه‌ای داره که هزینه‌های ورزش کردن رو برای مردم کاهش بده. خیلی برام جالب بود که امروز نماینده مجلسی در مخالفت با وزیر ورزش اومدن بالا و گفتند که مافیای فوتبال و موفق نبودن تیم والیبال، خب اینا برای من واقعا یه سورپرایز بود که اصلا چطوری یه نماینده مجلس میتونه همچین انتظاراتی از وزارت ورزش و جوانان داشته باشه. بسیار خوب. و بخش دیگه‌ای هم که راجع به وزارت ورزش و جوانان خیلی برام جالب بود، من خب توی دوره‌ای حدوداً 10 سال پیش توی سازمان‌های مردم نهاد فعالیت می‌کردم، تو انجیوها فعالیت می‌کردم، فعالیت جدی می‌کردم و زیر نظر سازمان جوانان هم بودیم. بعد از انحلال سازمان جوانان و ادغامش با وزارت ورزش و جوانان، متاسفانه به عینه این رو دیدم که فعالیت‌های مربوط به حوزه جوانان زیر سایه کلمه ورزش قرار گرفت و تقریباً اون حمایت‌هایی که از سازمان‌ها و گروه‌های جوان انجام می‌شد دیگه صورت نگرفت و همه چی تحت زیر سایه همون کلمه ورزش قرار گرفت. بذارید که ما نادر و محمد رو هم وارد بحث کنیم. بعد از جواد برم سراغ نادر. خیلی خوش اومدید به برنامه.
میشنیدیم از دوستمون لاله که میگفتش که دست رئیس جمهور و دولت تا حدی بسته هست. از مریم زهدی میشنیدیم که کاربرانی که پیام‌هاشون رو میخوند میگفتن که ماجرای امروز اونها رو به یاد استیضاح‌ها و رأی اعتمادها در دولت آقای خاتمی مینداخت. فکر میکنید که آیا داریم یک فیلمی رو دوباره میبینیم و انتظار داریم که پایانش متفاوت باشه؟ یعنی در نهایت امر آقای خاتمی شاید با یک شور و شوق بیشتری برنده انتخابات شدن و بعد الان در وضعیتی هستیم که ایشون ممنوع تصویر هستند. آیا توقع به جا هست که این تغییر و تحولات در چند ماه مونده به انتخابات و احیانا پیروزی دوم آقای روحانی به انتظارات رای دهنده پاسخ بده، یا اینکه فکر میکنید که یک مقدار زیادی خوشبینانه است؟ سلام مخاطب. والا من اول بگم که من فکر میکنم هممون سر کاریم به یک شکلی. من که فکر میکنم اولویت اصلی جامعه امروز ایران نه سینماست، نه کنسرت، نه ورزش و نه مسائل آموزشی. نه که اینا مهم نباشه، مهمه، اما اولویت اول اقتصاده. آقای رئیس جمهور اگه میخواست تغییری تو کابینت ایجاد بده باید وزیر اقتصاد، وزیر صنعت معدن و یکی دو تا وزیرای با اقتصاد سر کار داشتن میومد عوض می‌کرد. این تغییر این فقط به چند علت. یکی اینکه تحت تاثیر قرار بده این دزدگری‌های جدیدی که 8000 میلیارد تومانی که در اصطلاح صندوق ذخیره فرنگیان ایجاد شده و مسائل حاشیه و اقتصادی که ایجاد شده و مردم واقعا تحت فشارن، در اینکه زیر سوال نره و این کمامونده رو به یک شکلی ستایی بکنه، این سه وزیر رو به یک نوعی در واقع برکنار کردن. بسیار خوب، متشکرم از نادر. ببخشید که حرفتون یکم زود قطع میکنم، حیف که یه خورده کیفیت خط بعد سعی میکنیم که اصلاحش کنیم، ولی جان کلام نادر رو فهمیدیم. محمد از نیشابور میگفت نادر که مشکل اصلی مشکل اقتصاد هست و این حرکت بنابراین یک مقدار نمایشی است، اولویت جای دیگری است. آیا موافقید؟ سلام خدمت شما و بینندگانتون. اون یه بحث جداییه، به نظر من در حوصله این بحث نمی‌گنجه. ما الان بحثمون یه کادری داریم مبنی بر این که چرا ایشون سه تا وزیری رو آورد که قبلا رأی نیاورده، تا حدودی خانم لاله راست گفتن یه نوع قدرت نمایی بود. بحث اینه، اون اقتصاد کاملا صحیحه، من اصلا چیز نمی‌کنم، ولی الان صحبت اینه که چرا به نظر من آقای دکتر روحانی همچین حرکتی رو زدن. به نظر مهمترین مسئله که جناب دکتر روحانی این کار کردن، میخواستن یک تستی بکنن مجلس رو، ببینن آیا واقعا مجلس هم فکر و هم صحبت با ایشون یا نه، چون در فضای انتخابات ریاست جمهوری ایشون بی‌رقیب خواهد بود، مسلما بی‌رقیبه. اما صحبتی که هست، آیا برای دور بعد که میخوان وزیرانی رو معرفی بکنن، آیا میتونن روی مجلس کمک مجلس حساب کنن که هر وزیری که دوست دارن معرفی کنن یا نه باید یه حالت محافظه‌کارانه ای داشته باشن؟ که به نظر من یکی از دلایل این بود که به نظر جناب دکتر روحانی جواب خودشون رو گرفتن، دیدن تا جایی که میتونن هر وزیری رو که دوست داشته باشن معرفی بکنن به مجلس و مجلس دقیقاً همصداست، چون بعد از انتخابات مجلس یه عده‌ای از لیست امید جدا شدن، به احزاب دیگه، به فراکسیون‌های دیگه پیوستن. اینا همچنان مطمئن نبودن آیا فضای مجلس همسوی با دولت یا نه. البته اونم برمیگرده به سیاست جناب دکتر روحانی که سیاست میانه روی کاملی رو به پیش گرفته و این به نظر من یک موفقیت برای جناب دکتر روحانی و به نظر منم برای کشور ما حالا به نظر من خیلی موفقیت خیلی بیشتری بود. بسیار خوب، ممنون هستم از شما. اجازه بدین که خداحافظی کنیم از نادر از مشهد و به جای ایشون معذرت میخوام، نادر رو دوباره گرفتیم و میخوایم که جواب ایشون رو بشنویم. من قبل از اینکه برم سراغ نادر خوش آمد میگم به شنوندگان رادیو که چند دقیقه است که به ما گوش میدن. ساعت کمی از 4 بعد از ظهر به وقت لندن و گرینویچ گذشته. داریم درباره رأی اعتماد به سه وزیر پیشنهادی حسن روحانی در جلسه امروز مجلس ایران صحبت میکنیم که هر سه موفق شدن رأی اعتماد رو بگیرن. اگر بتونید با ما تماس بگیرید چه بسا در 20-25 دقیقه آینده بتونیم که صدای شما رو هم در برنامه داشته باشیم. خب آقای نادر، ما خوشبختانه دوباره داریم شما رو. میخوام که صحبتتون رو تموم کنید. دوستمون میگفتش که ولو اینکه موضوع ممکنه اقتصاد باشه به قول شما، حالا آقای روحانی مجلس رو تست کرده، آزموده و چه بسا این بتونه در آینده بهشون کمک کنه که وزرای مورد نظر شما رو هم در زمینه‌های مورد نظر شما به کار بگیره، چه بسا در دولت بعدی. آقای نادر من میشنوید از مشهد؟ الو. بله بفرمایید، داریم صدای شما رو.
خب مشکلی داریم با نادر از مشهد متاسفانه. دوباره برگردیم به جواد از سوئد که ما رو از اسکایپ دنبال میکنه. شما داشتید میگفتید که یک جنبه‌هایی از کار وزارت ورزش که مد نظرتون بود زیاد در بحث مطرح نشد. من فهمیدم از صحبتتون که شاید به ورزش همگانی هم می‌خواستیم بپردازین، یعنی بحث فقط موفقیت در فوتبال و تیم‌های ملی نیست. اصلا بحث ورزش ها نیست، بحث ورزش های حرفه‌ای نیست. همه ورزش های حرفه‌ای فدراسیون دارن خدا رو شکر و خود فدراسیون ها هم هستن که باید پیگیر موفقیت و پیشرفت این تیم ها باشن. صحبت هم بود که اصلا وزارت ورزش باید به فکر برنامه خیلی کلانتری باشه، به فکر واقعا نهادینه کردن ورزش و کم کردن. یعنی فکر می‌کنم بهترین کاری که الان میتونه بکنه کم کردن هزینه های ورزش برای مردم هست. البته من حالا اگه اجازه بفرمایید من در مقابل صحبت دوستمون آقای محمد از نیشابور که فرمودند این یک تست بود، اتفاقا من فکر میکنم که این تست نبود، چون اصلا معنی نداره تو فاصله چند ماه مونده به انتخاب رئیس جمهوری بخواد یه همچین ریسک بزرگی بکنه که بره مجلس رو تست کنه. من بیشتر فکر میکنم که این یک معامله سیاسی بود. به هر حال ایشون علاوه بر این که داره تلاش میکنه به مشکلات مردم حالا فکر کنه، حالا حتی اجرا هم اگه نمیکنه حتی فکر کنه، یه بخشی از برنامه‌اش هم اینه که بتونه برای انتخابات آینده قدرت رو حفظ کنه. من کاملا با دوستمون مخالف هستم که فرمودن ایشون بی‌رقیب هستن. رصدهای من نشون میده که گروه‌هایی هستن در پی تخریب ایشون و حتی خود ایشون هم احساس میکنن که الان باید تزلزل رو احساس کنن و همین خاطر من فکر میکنم که یک معامله اقتصادی یک معامله سیاسی بین آقای روحانی و فراکسیون موسوم به امید این وسط شکل گرفت، به طوری که اینها خواستن وزیرهاشون رو بیارن سر کار و بقیه رو خفه کنن و از اون طرف هم آقای روحانی این امید رو بگیره که دوباره ما هیچ کدوم نمیتونیم منکر این بشیم که آقای روحانی رو اعتدالیون و اصلاح طلبها روی کار آوردن. به هر حال ایشون دوباره نیاز داره که این حمایت رو داشته باشه و این حمایت مستلزم این بود که یه همچین باجی رو بده با 3 تا وزیر اصلاح طلب و تقریبا چپی‌تر کردن کابینه. بنابراین من فکر می‌کنم که این بیشتر یک معامله سیاسی بود تا یک تست مجلس. بسیار عالی. حالا وزیر خواهش می‌کنم اگه خیلی کوتاه بگید ممنون میشم در حد 1-2 جمله. خواهش می‌کنم. من عرض آخرم این هستش که من احساس میکنم که یعنی اینطوری به نظر میاد که در مملکت قحط الرجال شده. من نمیدونم در حضور مثلا فردی مثل آقای دادکان چطوری میتونن آدمی که 2 سال کلا قائم مقام تربیت بدنی بوده رو بیارن وزیر ورزش بزنن، آدمی که کلا سابقه‌های امنیتی داشته رو در مقابل این همه متخصص حوزه فرهنگ که داریم بیارن وزارت فرهنگ و ارشاد بزنن، حالا به اسم اینکه فقط اصلاح طلب است. متاسفانه مردم دارن آسیب می‌بینن به خاطر این انتخاب‌های اشتباه و این بازی‌های سیاسی و تنش که داره از این نقطه ضرب می‌بینه ما هستیم. خیلی متشکرم هستم از جواد از سوئد. خداحافظی می‌کنم از نادر از مشهد، از محمد از نیشابور و همینطور از دوستمون جواد که در برنامه شرکت کرد. بریم دوباره سراغ مریم. جواد از قحط الرجال صحبت می‌کرد. آیا همچین جو ناامیدی و منفی در اینترنت هم هست؟ شبیهش هست. آره، اتفاقا تو توییتر من الان یه توییتی رو جدا کرده بودم بخونم که یه جورایی شاید مربوط به همین موضوعی که تو میگی